داستان روز عاشورا در شعر حافظ. روز عاشورا بود و در مراسمی به همین مناسبت به عنوان سخنران دعوت داشتم. مراسمی خاص با حضور تعداد زیادی تحصیل کرده و به اصطلاح روشنفکر، البته تعدادی از مردم عادی. نگاهی به بنر تبلیغاتی که اسم و تصویرم را روی آن زده بودند انداختم و وارد مسجد شدی و در گوشه‌ای نشستم. دنبال موضوعی برای شروع سخنرانی خودم می‌گشتم. موضوعی که بتواند مردم عزادار را در این روز خاص جذب کند. برای همین نمی‌خواستم فعلاً کسی متوجه حضورم بشود. هرچه بیشتر فکر می‌کردم کمتر به نتیجه می‌رسیدم. ذهنم واقعاً مغشوش شده بود که پیرمردی که بغل دستم نشسته بود با پرسشی رشته افکار را پاره کرد. ببخشید، شما استاد زرینکوب هستید؟ گفتم استاد که چه عرض کنم، ولی زرینکوب هستم. خیلی خوشحال شد، مثل کسی که به آرزوی خود رسیده باشد، و شروع کرد به شرح اینکه چقدر دوست داشته بنده را نزدیک ببیند. همینطور که صحبت میکرد دقیق نگاهش میکردم. این بنده خدا چرا باید آرزوی دیدن من را داشته باشد؟ چه وجه اشتراکی بین من و او وجود دارد؟ پیرمردی روستایی با چهره‌ای چین خورده و آفتاب سوخته، متین و سنگین و باوقار. میگفت مکتب رفتی و عمه جز خوانده و در اوقات بیکاری یا قرآن میخواند یا غزل حافظ، و شروع به خواندن چند بیت جسته گریخته از غزلیات خواجه، و چه زیبا غزل حافظ را میخواند. پرسیدم حالا چرا مشتاق دیدن بنده بودی؟ گفت سوالی داشتم. گفتم بفرما. پرسید شما به فال حافظ اعتقاد دارید؟ گفتم خب بله، 100%. گفت ولی من اعتقاد ندارم. پرسیدم من چه کاری میتوانم انجام دهم؟ از من چه خدمتی برمیاد؟ عاشق مرامش شده بودم و از گفتگو با او لذت می‌بردم. گفت خیلی دوست دارم معتقد شوم. یه زحمتی برای من میکشید. گفتم اگر از دستم بر بیاد حتما، چرا که نه. گفت یک فال برایم بگیرید. گفتم ولی من دیوان حافظ پیشم ندارم. بلافاصله دیوانی جیبی از جیبش درآورد و به طرفم گرفت و گفت بفرما. مات و مبهوت نگاهش کردم و گفتم نیت کنید. فاتحه‌ای زیر لب خواند و گفت برای خودم نمیخواهم. میخواهم ببینم حافظ در مورد امروز روز عاشورا چی گفته. برای لحظه کپ کردم و مردد در گرفتن فال. حافظ، عاشورا، اگر جواب نداد چی؟ عشق و علاقه این مرد به حافظ چی میشه؟ با وجود اینکه بارهای و بارها غزلیات خواجه را کلمه به کلمه خواندی و در معنا و مفهوم آنها اندیشیده بودم، غزلی به ذهنم نرسید که به طور ویژه به این موضوع پرداخته باشد. متوجه تردیدم شد. گفت چی شد استاد؟ گفتم هیچ، الان در خدمتتون هستم. چشمانم را بستم و فاتحه‌ای قرائت کردم و به شاخ نباتش قسمش دادم و صفحه‌ای را باز کردم. زان یار دلنوازم شکریست با شکایت، گر نکته دان عشقی خوش بشنو این حکایت. بی مزد بود و منت هر خدمتی که کردم، یارب مباد کس را مخدوم بی عنایت. رندان تشنه لب را آبی نمی دهد کس، گویی ولی شناسان رفتند از این ولایت.
در زلف چون کمندش ای دل مپیچ کانجا، سرها بریده بینی بی جرم و بی جنایت. چشمت به غمزه ما را خون خورد و می پسندی، جانا روا نباشد خونریز را حمایت. در این شب سیاهم گم گشت راه مقصود، از گوشه ای برون آ ای کوکب هدایت. از هر طرف که رفتم جز وحشتم نیفزود، زنهار از این بیابان وین راه بی نهایت. ای آفتاب خوبان می جوشد اندرونم، یک ساعتم بگنجان در سایه عنایت. این راه را نهایت صورت کجا توان بست، کش 100,000 منزل بیش است در بدایت. هر چند بردیابم روی از درت نتابم، جور از حبیب خوشتر کز مدعی رعایت. عشقت رسد به فریاد ار خود به سان حافظ، قرآن ز بر بخوانی در 14 روایت. خدای من، این غزل اگر موضوعش امام حسین و وقایع روز و شب 11 نباشد پس چه میتواند باشد؟ سالها خود را حافظ پژوه میدانستم و هیچ وقت حتی یک بار هم به این غزل از این زاویه نگاه نکرده بودم. این غزل ویژه برای همین مناسبت سروده شده. بیت اولش را خواندم، از بیت دوم این مرد شروع به زمزمه کردن با من کرد و از حفظ با من همخوانی میکرد و گریه میکرد، طوری که 4 ستون بدنش میلرزید. انگار داشتم روزه میخواندم و او هم پای روزه من بود. متوجه شدم عده‌ای دارند ما را تماشا میکنند که مجری برنامه به عنوان سخنران من را فراخواند و عذرخواهی که متوجه حضورم نشده. حالا دیگر میدانستم سخنرانی خود را چگونه شروع کنم. بلند شدم، دستم را گرفت، میخواست ببوسد که مانع شدم. خم شدم، دستش را به نشانی ادب بوسیدم. گفت معتقد شدم استاد، معتقد بودم، ایمان پیدا کردم استاد. گریه امانش نمیداد. آن روز من روزخوان امام شهید شدم و کسانی پای روزه من گریه کردند که پای هیچ روزه‌ای به قول خودشان گریه نکرده بودند. پیشنهاد میکنم هر وقت حال خوشی داشتید وقایع روز عاشورا و شب 11 را در ذهن خود مرور کنید و بعد این غزل را بخوانید. زان یار دلنوازم شکریست با شکایت، گر نکته دان عشقی خوش بشنو این حکایت.